سلام گرم ما برای بینندگان عزیز برنامه سرچشمه. امروز مهمان عزیزی داریم به اسم مارگریت ایوانس که دوست داره شرحال زندگیشو با شما در میان بذاره. مارگریت مورد بخشش خداوند قرار گرفته و خداوند داره به صور عجیبی و معجزه آسایی از این زن در تمام دنیا استفاده میکنه. Margaret, we are so glad you're here. And I'm looking forward to hear your testimony because I know that your forgiveness from God made a woman of God out of you. And today God is using you all over the world for His glory. Thank you, Shaheen. It's so good to be here. It's such an honor to be here with you and to share some more of my life with you. And as Shaheen shared, I wanted to share with you about forgiveness, the importance of forgiveness. You know, Peter in Matthew 18 came to Jesus and he said, how many times do I need to forgive? مارگریت گفتش که خیلی خوشحالم که تو برنامه شما هستم و من میخوام راجع به بخشش صحبت کنم. و در متی پتروس میاد از خداوند میپرسه من چند دفعه باید مردم فراموش ببخشم؟ آیا 70 دفعه؟ و اون گفت نه، 70 دفعه. So Peter was I think he thought he was being extravagant, like 70 times 70. پتروس خیلی تعجب کرد. 70 بار 70 دفعه؟ Yeah, he said up to 7 times and Jesus said up to 70 times 7 times. اون گفت به مسیح که 70 بار، و مسیح گفت نه، 70 بار. And then Jesus started to share the story. و بعد مسیح خداوند داستانی رو باهاش گفت. There was a king with servants. یک دونه پادشاهی بود که یک خدمتکاری داشت. And this one servant owed the king a lot of money. و این خدمتکار به خداوند مقدار زیادی بدهی داشت. And the king wanted to throw him into prison and take his family. و خداوند میخواست به خاطر قرضی که به پادشاه داشت، پادشاه میخواست که اونو به زندان بندازه و زن و بچه‌شو ازش بگیره. But the servant came and he begged the king to forgive him. خدمتکار اومد و زانو زد و گریه کرد و به پادشاه گفت منو ببخش. And he was saying, please forgive me my debts. میگه ازت خواهش میکنم منو ببخش پادشاه بزرگ. And then the king forgave him. و پادشاه اونو بخشید. But then later on, another servant owed money to this servant, only a little bit of money. در موقعی که کاخو سرد کرد رفت پلوی یک نفر دیگه، یک نفر از همکاراش که بهش $100 بدهی داشت، فقط مقدار خیلی کمی. And this servant was begging the other servant to please forgive him. و اون موقع بود که به همکارش گریه میکرد و از این مرد تقاضای بخشش میکرد که بهش وقت بده، پولی که بدهی داره بهش پرداخت کنه. But he didn't want to forgive him and he let him been thrown into prison until all his debt was paid. ولی مرد بخششش نکرد، نبخشید اونو و اونو به زندان انداخت تا زمانی که تمام پولهایی که بدهی داره پرداخت کنه. And when the king heard about this, وقتی پادشاه اینو شنید، he was very upset. خیلی ناراحت شد. As he forgave the servant of so much and the servant did not want to forgive his friend. و واقعا پادشاه خیلی عصبانی بود برای اینکه اون مرد پول زیادی به پادشاه بدهکار داشت، ولی این مرد دیگه خیلی مبلغ کمی به این بدهی داشت و پادشاه اونو بخشید، ولی اون قدرت بخشش نداشت که یک ریزه پولو ببخشه. And Jesus ended the story by saying, مسیح خداوند این داستان رو اینجور تمام می‌کند: If you don't forgive those who've hurt you, اگر شما کسانی که شما رو اذیت میکنن نبخشید، then my Father in heaven cannot forgive you. پدر منم در بهشت شما رو نخواهد بخشید. See, as we forgive others, God forgives us. خداوند ما رو بخشیده، ما هم وظیفه داریم که دیگران رو ببخشیم. So we need to understand that when Jesus died on the cross, ما باید درک کنیم اینو. موقعی که مسیح خداوند به خاطر ما در صلیب واقعا شهادت پیدا کرد و مرد، he paid for all sin. پرداخت کرد برای تمام گناهان ما. All the things that we have committed, تمام گناهانی که ما مرتکب شدیم، but also all the sin that was committed to us. به اضافه تمام گناهانی که دیگران در حق ما کردن. So he paid for all sin. مسیح خداوند برای همه اونا پرداخت کرد. And we need to understand that it doesn't matter what we have done. و باید اینو درک کنیم، نه فقط اون کاری که ما کردیم،
Nothing is too big for God to forgive us from. هیچ چیز برای خداوند بزرگ نیست که ما رو ببخشه. But also, nothing is too big that has happened to us that He cannot heal us from. به همون اندازه هیچ چیز نیست که دیگران در حق ما بکنن، گناهی در حق ما بکنن که ما نتونیم ببخشیمشون. You see, in my life, many people have hurt me. در زندگی من خیلی آدما منو اذیت کردن. People have physically hurt me. آدما به بدن من واقعا بدی کردن، منو از نظر سکسی تجاوز کردند. No, I was sexually abused as a child. و به عنوان یک بچه این کار در حق من کردن. People have verbally abused me. مردم با زبانشون منو واقعا زجر دادن. People have emotionally abused me. روح و روان منو مردم اذیت کردن و واقعا صدمه دادن. I have felt the pain of betrayal. من واقعا احساس کردم درزی که مسیح رفت تو رو. And there were also times where people have said things about me that wasn't true. و گاهی اوقات مردم پشت سر من حرفایی زدن که به هیچ عنوانی حقیقت نداشت. And you know, some of those times I was not even able to give my side of the story. و گاهی اوقات حتی به من فرصت ندادن که من قسمت زندگی خودم رو بگم یا من اون طرف داستان خودم رو براشون توضیح بدم. And I've also seen people very close to me hurt by other people. و من دیدم آدمایی که نزدیکان من بودن دیگران چجور اونا رو اذیت کردن. And somebody very close to me was hurt, and later on in life she even cut herself because of the pain that she felt. یکی از عزیزان من آنچنان به خاطر اینکه دیگران ناراحتش کرده بودن که خودشو با دست خودش با چاقو خودشو بدنشو کات می‌کرده، بدنشو می‌بریده. It was so incredibly hard for me to watch. و خیلی برای من سخت بود که این صحنه رو نگاه کنم. See, different people process pain in different ways. آدما معمولاً دردها رو به طور مختلف تجربه میکنن. For me, I had a lot of anger problems. درد من به صورت عصبانیت از وجود من بیرون می اومد. I was a survivor and I seemed very tough. من از بیرون به نظر خیلی آدم قوی می اومدم. But inside, I was being torn up. ولی در درون من واقعا زن شکسته‌ای بودم. You see, when the way to process our pain, it starts with forgiveness. اگر که شما میخواین از دردهاتون نجات پیدا کنین، شروعش با بخشش انجام میشه. When we have unforgiveness, موقعی که ما چیزی در قلبمون هست که نمیتونیم دیگران رو ببخشیم، our hearts are in prison. قلبمون در زندانه. You know, I brought this belt and I want to show this to you. من اینو آوردم که به شما نشون بدم. It's like, say, Shaheen hurt me. برای مثال شاهین منو اذیت کرده. And she really hurt me deeply. واقعاً به طور خیلی عمیقی منو اذیت کرده. What happens in the spirit? اتفاقی که میفته در درون من، در روح من، I'm tied to her. من هنوز بهش وابستم. You know, I can move to another country. من میتونم برم یک کشور دیگه. I can never see her again. و شاید من هرگز شاهین رو دوباره نبینم. But every time I think about her, I can feel it inside of me. ولی هر دفعه که به اون فکر میکنم، درد عمیقی در قلبم احساس میکنم. And that's what happened to me. I was consumed with the pain of my life. من واقعا تمام دردها وجود منو گرفته بود. I had bitterness in my heart. خیلی تلخ بودم راجع به زندگی. And I had revenge in my heart. من واقعا دلم میخواست که انتقام بگیرم از کسایی که منو اذیت کردن. But you know, the only one who was really broken was me. ولی اونی که واقعا زجر میکشید و شکسته بود از درون من بودم. Because the people who hurt us, برای اینکه آدمایی که ما رو واقعا اذیت میکنن many times they don't even know they hurt خیلی us. مواقع حتی نمیدونن که دارن ما رو اذیت میکنن. Many times they don't even care that they've hurt و us. خیلی از مواقع اون اصلا براشون مهم نیست که ما رو اذیت کنن. Many times in the eyes of the one who hurt us, we are nothing to them. خیلی مواقع در چشم کسایی که ما رو اذیت میکنن ما اصلا ارزشی نداریم. You see, people who hurt people آدمایی که دیگران اذیت میکنن are hurting people themselves. معمولا آدمایی هستن که خودشون درد دارن. Only hurting people hurt other people. فقط آدمایی که واقعا از درون درد دارن دیگران رو به درد وادار میکنن و اذیت میکنن. When hearts are healed, موقعی که قلب‌های ما شفا پیدا we میکنه want to see people blessed and flourish. و دوست داریم که مردم رو ببینیم برکت دارن تو زندگیشون و خوشحال هستن.
But when people are broken, they hurt other people. ولی اون کسانی که شکسته هستند از درون همیشه میخوان دیگرانم بشکنن. So with forgiveness, we need to understand باید درک کنیم واقعا عظمت بخشش رو. that the first step is the choice. I choose to forgive. بخشش واقعا یه انتخابه. ما انتخاب میکنیم که دیگران رو ببخشیم. But behind it, there's a process. ولی یک زمانی طول خواهد کشید. Many times, the first part is to come out of denial. در اولین قدمی که ما برمیداریم قبول بکنیم که دیگران ما رو اذیت کردن. Like I shared with me, so many things happened to me. I was a survivor. I didn't even really know that those things were wrong. من با تمام سختی‌هایی که در زندگی کشیدم نقطه‌ای از زندگی بود که من واقعا نمیدونستم اینقدر اذیت شدم. I had such low self-esteem and self-worth. I didn't think I deserved any better. من به خودم خیلی به کوتاه نگاه می‌کردم. فکر نمی‌کردم که هیچ ارزشی دارم و اعتماد به نفس من خیلی کم بود. I just thought my life is worth nothing. من واقعا فکر می‌کردم زندگی من ارزشی برای هیچ کس نداره. So I must just deserve being treated like this. گاهی اوقات فکر می‌کردم نکنه من واقعا مستحق هستم که مردم اینقدر من اذیت می‌کنن. You know, now looking back, I cannot believe I endured all of that. من موقعی که برمیگردم به گذشته باور نمی‌کنم این قلب کوچیک من چجوری این همه درد و تحمل کرد. So the first part is many times for people to come out of denial. اولیش این بود که مردم قبول بکنن که زحمت اذیت شدن از دیگران. But then the second part, we need to process the pain, the sadness that's behind it. قسمت قدم بعدیش اینه که ما آرام آرام از این دردی که برامون در اومده بیرون بیایم. See, when we need to forgive somebody, something was stolen from us. موقعی که ما باید مردم رو ببخشیم یک چیزی واقعا از ما دزدیده شده. Maybe it's your innocence, like for me, my innocence was stolen. برای من بیگناهیم بود، معصومیتم بود که ازم دزدیده شده بود. My dignity was اون stolen. شخصیت واقعی من ازم واقعا دزدیده شده بود. You know, relationships that's هیچ stolen. رابطه‌ای با هر کی داشتم همیشه از من دزدیده شده. And just my childhood, a part of my childhood was و stolen. زیباترین قسمت بچگی من از من دزدیده شده. And just even to enjoy life was stolen. حتی واقعا من زندگی نداشتم، حیات نداشتم، حیات من ازم دزدیده شده بود. And one time, something that came to me and it so deeply moved my heart. یه دفعه اتفاقی برام افتاد که واقعا قلب منو لمس کرد. That all the time when I was so consumed with my pain, موقعی که درد تنها چیزی بود که من احساس میکردم در زندگی. you know, I did not reach out to my two younger sisters. من به خواهرای کوچیکم اصلا کمک نکردم. اینقدر درد با خودم داشتم که واقعا فقط به درد خودم فکر میکردم. And that was such an incredible pain when I realized it, because I missed so much in my life growing up with them. I was never there for them. من هیچ وقت برای اونا نبودم، برای اینکه درد من اینقدر عظیم بود که من نمیتونستم به کسی دیگه ای برسم. So after we process sadness, many times for people, the next part is to process anger. موقعی که ما اعتراف میکنیم که عصبانی که درد داریم، مرحله بعدیش اون عصبانیتی که از اون دردها جلوی چشم ما میاد. You see, after you've mourned the things that you've lost, بعد از اینکه گریه میکنی برای چیزهایی که از دست دادی، then for some people an anger come up that those things were stolen from me and you're angry about it. و بعد خیلی عصبانی میشی که چرا دیگران این همه واقعا زندگی تو رو ازت دزدیدند. But it is so important to allow yourself to process these emotions. خیلی مهمه که به خودتون، به روح و روانتون اجازه بدین که این دردها بیاد بیرون. God knows our hearts. He already knows those things are in our hearts. خداوند همه چیز راجع به ما میدونه. خداوند دردهای ما رو احساس میکنه. See, if we do not process these emotions, و اگر ما واقعا به این احساساتمون مقابله نکنیم، روبرو نشیم، they will keep on coming up in our lives. مرتب برمیگردن و ما رو اذیت میکنند. Like for me with anger, برای من عصبانیتم بود.
You know, things easily triggered my anger. خیلی چیزای کوچیک بلافاصله من عصبانی میکرد. And then when I look back, I don't know why that so upset me. و بعد نمیفهمیدم که چرا اینقدر عصبانی میشم. But you see, deep in my heart, there was anger I never processed. و به خاطر اینکه در درون قلبم واقعا یک عصبانیت خیلی عظیمی بود که هرگز باهاش روبرو نشده بودم. See, God is gracious and compassionate. خداوند خدای مهربان و خدای رحمته. He is slow to anger. خداوند هرگز عصبانی نمیشه. And he wants us to come to him and share our hearts. و خداوند میخواد که ما به آغوشش بدویم و اون چه دردی که در قلبمون هست باهاش صحبت کنیم. Because he wants to give us freedom. خداوند میخواد به ما آزادی بده. Early in the year, I had the privilege to minister to a little girl that's 9 years old. من سالهای پیش افتخار داشتم که به دختری که فقط 9 سالش بود صحبت کنم. She was sexually abused by her own father from age 4 to 8 years old. اون از سن 4 سالگی به توسط پدرش از نظر سکسی تجاوز شده بود. And you know, her own father would then give her vodka so that she would forget about it. و پدرش بهش مشروب میداد، عرق میداد که بتونه دردش رو فراموش کنه. When I met this little girl, that she was even functioning normal was already a miracle. من موقعی که این دختر رو ملاقات کردم تو امریکا بود و داشت زندگی میکرد. And the time when I sat with her and I prayed with her, و من پلوش نشستم و براش دعا کردم. we asked the Lord to show what he wanted to heal in her heart. و ما موقعی که دعا میکردیم از خداوند خواستیم که خداوند تو چی میخوای بشنوی از قلب این دختر؟ And she would share about what happened in her life up to the place when she talked about her father. اون مرتب صحبت میکرد راجع به زندگیش و به محض اینکه به پدرش میرسید سکوت میکرد. And I felt the Lord wanted to bring breakthrough to her that night. و من فکر کردم که خداوند اون روز و اون شب میخواد واقعا این دختر رو شفا بده. So I started to talk to her about processing her pain. و من شروع کردم باهاش راجع به دردی که در درونش هست صحبت کردم. And Jesus showed me to tear out a picture of a cross out of my notebook. و خداوند به من گفتش که صلیبو از توی نوتبوکم از روی اون دفترچه‌ای که دارم بکشم. And I showed her this paper cross. و بعد ببرمش و اون صلیب کاغذی رو بهش نشون دادم. And I explained to her to share with Jesus all that had happened to her. و بعد اون چی که در زندگی برای این دختر اتفاق افتاده بود من با مسیح خداوند راجبش صحبت کردم. And she spoke in a language I didn't understand. و اون به زبانی صحبت میکرد که من نمیدونستم اون زبانو. So I could watch, I saw her body language. من از طریق بدنش میفهمیدم موقعی که صحبت میکرد. And I just saw this little girl just sharing what happened to her. و من دیدم با چشمان خودم که اون چه جوری با خداوند دردش و غمش رو صحبت میکرد. And I saw that she was shaking as she was sharing about the sadness and about the anger, about the trauma that happened to و her. من دیدم که میلرزید این دختر موقعی که داشت با خداوند راجع به درداش صحبت میکرد. And right in front of my eyes, I saw this little girl being set free. و من جلوی چشمان خودم آزادی این دختر رو دیدم. See, the cross is real. Jesus is alive. مسیح قدوس زنده است و حقه. He takes that pain, he takes the anger, and he gives us life. مسیح مقدس عصبانیت ما رو، دردهای ما رو میگیره و به ما حیات و زندگی میده. And I saw that little girl receive peace in her heart. و من دیدم که اون دختر آرامش رو در قلبش قبول کرد. I saw the power of God's love change her life. من واقعا دیدم که عشق و محبت خدا این دختر رو از درون عوض کرد. And I said to her, let's ask Jesus how he sees you. از خداوند بخوایم و بپرسیم اون چجوری به تو نگاه میکنه. And she said, I see a little girl with a white dress, and that is me. اون به من گفتش که من دارم میبینم که مسیح خداوند به من مثل یک دختر پاک با لباس سفید نگاه میکنه. You see, white is a picture of purity and cleansing. رنگ سفید علامت پاکی و پاکیزگی است. So Jesus was telling her that he has cleansed her from all those awful things her father did to her. مسیح خداوند گفت به اون میگفته واقعا که در تمام زجرهایی که پدر تو به تو وارد کرد من تو رو پاک کردم و سفیدت کردم.
You see, that's the power of the cross. It's the power of forgiveness. قدرت این واقعا قدرت شفا و بخشش شفاست. As we come to him, he gives us freedom. موقعی که ما به حضور خداوند میایم اون به ما آزادی میده. Because that pain, that bitterness, it's consuming you. برای اینکه اگر این کارو نکنیم اون تلخی تمام وجودمون از درون پر خواهد کرد. Sometimes a smell reminds you of something that happened. گاهی اوقات حتی موقعی که یه چیزی رو بو میکشید میتونید بفهمید که چقدر بوی بدی میده و این احساس در درون شما به اون تبدیل خواهد شد. Now, one time I saw a young lady that has really hurt me. من یه دفعه خانمی رو که خیلی من اذیت کرده بود و دیدم And I forgave her. و من بخشیدمش. And when I saw her, God told me to give her a hug. موقعی که اونو دیدم خداوند به من گفت که اونو در آغوش بگیر. And I said to him, I have forgiven her. I don't want to give her a hug. و من به خداوند گفتم من اونو بخشیدم، چرا باید بغلش کنم؟ چرا باید بهش محبت کنم؟ But in that moment, I felt I needed to go. ولی در اون لحظه من میدونستم که باید این کارو کنم و باید اونو در آغوش بگیرم و باید ببخشمش. And when I gave her a hug, و من موقعی که اونو در آغوش گرفتم I could feel I was set free. اون موقع بود که آزادی رو تجربه کردم. And I could feel the tie between us was broken. و اون موقع بود که واقعا دیدم این زنجیری که ما رو به هم وصل کرده بود برای اولین بار. And that's a moment where I felt it so clear in that moment how I was set free. و اون موقعی بود که من خودم رو دیدم که چجور آزاد شدم از این درد. You see, when I choose forgiveness, وقتی که من انتخاب میکنم ببخشم I choose to stand with Jesus. اون موقع است که تصمیم میگیرم پلوی مسیح وایستم And I trust him with my healing. و من به اون اعتماد میکنم برای شفای کاملم. You know, many times all I needed to focus on is that freedom is possible. خیلی مواقع من به جای اینکه اون همه زجر بکشم فقط باید به یک نکته توجه میکردم که میتونم آزاد باشم از این دردام. But I want you to also understand that there's a difference between forgiveness and trust. من میخوام شما درک کنین که فرق بین بخشش و اعتماد. Like that day, God wanted me to give that girl a hug because he wanted relationship to be restored. در اون موقعی که خداوند به من گفت این دختر رو بغل کنم خدا میخواست رابطه من با اون دختر شفا پیدا کنه. But there's some people that it's not safe to restore the relationship. ولی با بعضی واقعا خیلی امن نیست که روابطمون رو شفا پیدا کنیم با بغل کردن. But forgiveness is an issue of the heart. ولی بخشش یک مسئله قلبی است. It's for our hearts to be free. که قلب ما آزاد بشه درد. Because as your heart is free, your life can become free. از قلب شما آزاد میشه زندگی شما آزاد میشه و خداوند واقعا میتونه نقشه هایی که براتون داره انجام بده. And for some of you, like for me, when I was thinking about my sisters, I also had to forgive myself. و گاهی اوقات ما باید خودمون رو ببخشیم. من موقعی که به خواهرام فکر میکردم که هرگز بهشون توجه نکردم زمانی که درد شدیدی داشتم اون موقع بود که باید خودم رو میبخشیدم. And that was so hard. خیلی برام مشکل بود. But Jesus said to me ولی مسیح خداوند به من گفت that he also paid for me to حتی forgive myself. برای من پرداخت کرد برای اینکه من بتونم دیگران رو ببخشم. That the cross is enough. و اون کاری که مسیح کرد برای تمام نقص‌های زندگی ما کامله. So today I want you to come to the Lord and share your heart with him. امروز من میخوام شما بیاین پیش مسیح خداوند و اون قلب دردناکتون رو باهاش واقعا صحبت کنید. To start to share with him. شروع کنیم باهاش صحبت کردن. If he's bringing people to your mind, just start to tell him what they did to you. معمولاً اسپریت خداوند آدم‌ها رو میاره به فکر شما که ببخشینشون و رهاشون کنین. And just share your heart. Don't be afraid to be honest to God. نترسین از اینکه با خداوند با حقیقت صحبت میکنین. اون قلب شما رو میدونه در واقع. When I was processing my anger, من موقعی که عصبانیتم باهاش کار میکردم I one time took a pillow and I was just screaming into the pillow. در یک نقطه من یادمه که بالش رو برداشتم و با صدای بلند توی این بالش جیغ میکشیدم. But that day I got set free from anger. آن روزی بود که واقعا خداوند منو آزاد کرد از عصبانیتی که در درونم بود.
Jesus took all that anger and he gave me peace. خداوند تمام عصبانیت و واقعا اون دلشکستگی منو گرفت و بهش آرامش ابدی داد. It's a divine exchange. این واقعا یک رابطه دو جانبه است. So just share with him. Just share with him what's on your heart today. با خداوند صحبت کنین و اون چیزی که تو قلبتون هست باش در میون بذارین. The depths of your heart. Just share with him. He wants to hear from your heart. اون عمیق ترین دردتون که در قلبتون هست با خداوند صحبت کنین. خداوند میخواد که بدونه تو قلب شما چه میگذره. He knows what's in your heart, but he wants to hear it from your voice. خداوند همه چیزو میبینه و همه چیزو میدونه. It helps you process. ولی خداوند میخواد از شما بشنوه که بتونه بهتون کمک کنه. Thank you, Lord. شکرت میکنیم خدای بزرگ. Thank you for your presence تو here, رو God. شکر میکنیم برای حضورت در این محل. Thank you for your cleansing, Lord. خدا رو شکر میکنیم برای پاک کردنت. Thank you that you're the only one that can take what was happened to us that's bad and turn it into something good. خدای مهربان تو تنها کسی هستی که میتونی تمام اتفاقای بد زندگی رو از ما بگیری و اونها رو پاک کنی و بشوری و واقعا قلب ما رو روشن کنی. You know, my life, what was stolen from me, have become places of authority for me. اوه ای خدای بزرگ، زندگی که از من دزدیده شده بود تو با محبت خدایی به من برگردوندی. And now I can help many people to come out of that prison. و امروز من میتونم با محبت تو به دیگران کمک کنم که اونا هم آزادی رو تجربه کنن. Because Jesus took me out of that prison. ای مسیح قدوس تو منو از زندان نجات داد. So I know it's real. I know his freedom is real. من میدونم که آزادی در مسیح حقیقته. His healing is real. و شفای مسیح And his healing is حقانیت. for you. و امروز آماده است که شما رو شفا بده. Thank you, Father. شکرت میکنم خدای بزرگ. And Lord, we also want to repent for our own part. We repent for judging these people who have hurt us. و واقعا ما باید از خداوند بخوایم که ما رو ببخشه که مردم قضاوت میکنیم. We repent for closing our hearts. و اینکه قلبمون میبندیم به خاطر اینکه تلخیم، به خاطر اینکه درد داریم، قلبامون رو به روی بعضیا میبندیم. خدایا ما رو ببخش امروز. We open our hearts to you today. ما امروز قلبامون رو با تو باز میکنیم ای مسیح قدوس. Will you come, Lord, که تو بیای تو قلب ما. and fill my heart with you. پر کنی با عشق و محبت خودت. More of you in Jesus' name. بیشتر از تو ما رو از خودمون خالی کنی و پر کنی از عشق خودت. John 10 verse 10 says that the enemy came to kill, steal and destroy, but Jesus came that we may have life in abundance. یوحنای 10 میگه دزد اومده که بدزده، بکشه، نابود کنه. ولی من امروز اومدم که به شما حیات واقعی رو بدم.